2000 کیلومتر سفر تنهایی در نوار ساحلی جنوب ایران. 2000 کیلومتری که تموم کردنش 1 ماه زمان برد و پر از چالش و ماجراجویی بود. سفر از خلیج گواتر که در مرز پاکستان شروع شد و در آبادان مرز کشور عراق تموم شد و در 4 استان سیستان و بلوچستان، هرمزگان، بوشهر و خوزستان جریان داشت. تو این سفر کاملا تنها بودم. خودم بودم و کوله پشتیم و کفشام که آخر سفر تیکه تیکه شد از بس که راه میرفتم هیچ هاک میکردم کمپ میکردم، راه میرفتم هیچ هاک میکردم کمپ میکردم و این چرخ 30 روز مدام تکرار میشد. من این 30 روز سفر تنهایی رو در 2 قسمت آماده کردم و سعی کردم شما رو در تک تک کیلومترهای این ماجراجویی 2000 کیلومتری همراه کنم. شما در حال حاضر در حال دیدن قسمت اول این سفر هستید که در 2 استان سیستان و هرمزگان جریان داره. راستش این اولین سفر حرفه‌ای من بود و باورم نمیشه که تونستم تمومش کنم. اینجا نوار ساحلی جنوب ایرانه. پنج روز طول کشید که به صورت زمینی خودمو از کرمانشاه به خلیج گواتر برسونم. خلیج گواتر اصلی داخل کشور پاکستانه، اما ایران هم سهم کوچیکی ازش رو در اختیار داره. روز دوم از گواتر به پسابندر رفتم و شاید باورتون نشه اما برای اولین بار در عمرم دریا رو دیدم. در بریس هم مثل پسابندر دریا را از بالا می دیدم، اما این بار یه تفاوت داشت. ساحل بندر بریس زیباتر، مرتفع‌تر و صخره‌ای تر از پسابندر بود. من نشه این تصاویر شده بودم و تا به خودم اومدم خورشید غروب کرد. روز بعد در مریخ فرود اومدم. کوه‌های کم ارتفاع و نوک‌تیز که شبیه تیغه بودند. اینجا نقاشی سورئال طبیعته. صدای نفس هام و صدای ترک خوردن زمین زیر قدم هام تنها صدایی بود که شنیده می شد. با هیچ هایک بعدی به تالاب لیپار میرسم. تالابی که قرار بود آبش صورتی رنگ باشه، اما خب نبود.
پس به سرعت تالاب رو ترک کردم و خودم رو به ساحل چابهار رسوندم و محو این غروب شدم، محو این نارنجی هوسباز. روز چهارم طولانی و عجیب بود. کیلومترها راه رفتم تا به این گلفشان رسیدم. گلفشان ها مثل آتش فشان میمونن، با این تفاوت که ازشون به جای آتیش گل خارج میشه. شب به بندر تنگ رسیدم و این کلبه و این غذا رو مهمون احمد آقا از اهالی بندر تنگ بودم. ممنونم احمد آقا. صبح یه گشتی داخل اسکله زدم و با ماهیگیرها، ملوانها و ناخداهای بلوچ اسکله ملاقات کردم. روستا و ساحل درک، ساحلی که برخلاف اسمش خود بهشته و پر از شگفتی. هر گوشه رو که نگاه کنی حتما یه شتر میبینی که پای یه درخت وایساده و گردنشو مثل زرافه برای پیدا کردن یه برگ سبز دراز کرده. ظاهر و اتمسفر روستا و ساحلش کاملا کویریه و از جنس ماسه های مرغوب. درخت ها و نخل هایی که داخل همین ماسه ها ریشه دووندن و قد علم کردن. و بالاخره دریا، ترکیب کویر و دریا. کفشامو در میارم و پایی به آب میزنم و محو دریا میشم. بالاخره دریا رو دقیقاً از کنارش دارم میبینم. چادرم رو برپا میکنم و دوباره برمیگردم و محو دریا میشم. این لعنتی عظیمه، بدجور عظیم. شامم رو با صدای امواج دریا میخورم، صدایی که مثل لالایی بود و طولی نکشید که به خواب رفتم. روز بعد آخرین روز در خط ساحلی سیستان بود. شهر کوچیک زرآباد و باغ‌های موزش میزبان قدم‌های من و کوله پشتیم بودند. در دالان‌های پرپیچ و خم این باغ‌ها پرسه می‌زدم. برگ‌های پهن درخت‌های موز و ظاهر شاخه‌هاش احساس حضور در جزیره‌های استوایی رو به من تزریق می‌کرد. در اعماق باغ به جایی شبیه به یک کمپ موقت آخرالزمانی برخوردم. به سایبانی از جنس درخت موز تکیه دادم، سایبانی که محل استراحت‌های نیمروزی پیرمرد بود. روز بعد وارد هرمزگان شدم، وارد سواحل دریای عمان، یا اسم درسترش مکران. بندر جاسک شرقی ترین شهر استان هرمزگانه، بندری که ساحلش محل مناسبی برای زندگی خرچنگ هاست. در فاصله کمی از جاسک کوههای شطرنجی جاسک قد علم کردند. کوههای خوشتراش که فرسایش باد ظاهر زیبایی به اونها داده و واقعا هم شبیه به مهره‌های شطرنج هستند.
بعد از پیاده روی طولانی، خسته و بی‌نمق به تالاب آذینی رسیدم. به جز چند کشتی به گل نشسته و منظره ای دور از جنگل های هرا چیز بیشتری نصیبم نشد. در امتداد ساحل بندر سیریک قدم میزنم. مرغ‌های ماهی خوار دسته دسته در گوشه و کنار ساحل به چشم می‌خوردند. این کشتی تنها کشتی ساحل سیریک بود و در میان سیل عظیم قایق‌های بلا استفاده و رها شده در ساحل احساس غریبی می‌کرد. روز دهم شد و من به بندر عباس رسیدم. بعد از بازدید از معبد هندوها و حمام گله‌داری شب کنار ساحل کمپ کردم. نون توموشی یا همون رگاگ خوردم و به دلیل شلوغی ساحل به سختی هرچه تمامتر به خواب رفتم. هرچند به دلیل مسائل امنیتی نتونستم از دوربینم استفاده کنم. تالاب خورخوران و باز هم نمای دور از جنگل های هرا. کرایه قایق برای بازدید از جنگل ها هزینه بالایی داشت و هر چقدر هم منتظر موندم که چند نفر گردشگر بیان و با اونها برم کسی نیامد. پس به بازدید از کشتی به گل نشسته و تماشای منظره دریا و جنگل هرا رضایت دادم. جنگل های هرای تالاب خورخوران در خط باریکی تا ساحل بندر خمیر کشیده شدند. پس برای تماشای نمای نزدیکتر این جنگل ها به ساحل گلی و معمولی بندر خمیر رفتم. تعداد کمی از درختان مانگرو در آبهای نزدیک به ساحل به اون زیبایی بخشیدند. بعد از دیدن این جونور عجیب و غریب برای خواب به یکی از زیباترین بومگردی های جنوب ایران رفتم. بومگردی که خودش به تنهایی میتونه جاذبه جدا برای بندر کوچیک خمیر باشه. قبل از دیدن کلوت‌های روستای سایه خوش تصور جذابی از کلوت‌ها نداشتم، اما با دیدن این کلوت‌ها حالا له له میزنم که هرچه سریعتر به دیدار پدر بزرگ جذابش
شهداد برم. سکوت و آرامش عجیبی در حاشیه کلوت‌ها حکم فرماست. شما رو به شنیدن بخشی از این سکوت دعوت میکنم. کنگ بندری قدیمی و کوچیکه که هنوز هم بافت سنتی خودش رو حفظ کرده. در کوچه های باریکش شروع به پرسه زدن میکنم. کوچه هایی پر از بادگیرهای تاریخی، گلهای کاغذی، نخلهای مرتفع و درهای چوبی. از کوچه خارج میشم و ناگهان دریا و عظمتش جلوم ظاهر میشه و وارد اسکله میشم. اسکله پر جنب و جوش با فرشی از جنس کشتی روی دریا. ناخداها و خدمه های سیاه چرده از این کشتی به کشتی بعدی میرن و زندگی به سبک اسکله و بندرهای قرون وسطا در جریانه. شب رو در بندر لنگه صبح کردم. قلعه بندر مقویه. قلعه عظیم و پر ابهت که همونطور که ملاحظه میکنید رو به تخریبه. تخریب با سازی های طولانی مدت و ناموفق، دربهای بسته و بی‌توجهی قصه آشنای آثار تاریخی این روزهای ایرانه. شانس آوردم که این تاب در بندر آفتاب از هجوم بچه ها در امان مونده بود. پس نهایت استفاده رو کردم. و شب در همون حوالی خوابیدم. نیمی از مسیر بندر آفتاب تا بندر چیرویه رو پیاده گز کردم به یک دلیل خاص. قدم زدن میان این کوه ها و صخره های صیقل خورده. زمینی که مثل آینه نور خورشید رو بازتاب میده و چشم رو میزنه. یکی گفت که هر از گاهی مراسم عروسی هم در اینجا برگزار میشه.
در این طبیعت بکر. بعد از دیدن یه دوچرخه سوار ماجراجوی ایرانی و دو دوچرخه سوار جهانگرد خارجی و صحبت باشون حس خیلی خوبی گرفتم و به هم انگیزه داد. بقیه راه رو تا بندر چیرویه از کنار ساحل پیاده رفتم. بندر چیرویه در واقع یه روستای ساده بود و چیز خاصی نداشت. پس بعد از کلی معطلی و انتظار یه ماشین پیدا شد و منو تا بندر مقام برد که شرح کلی ماجرا و جزئیاتش رو توی کتابم که در واقع سفرنامه همین ویدیو و همین سفر هستش رو نوشتم. بندر مقام یه بندر به نسبت تفریحیه که فقط یه خیابون داره. ساحل و اسکله بندر مقام به هم گره خوردن و مناظر زیبایی رو به وجود آوردند. بعد از یه روز خسته کننده لش کردن در ساحل و تماشای غروب شگفت انگیزش تنها چیزی بود که میتونست روحمو تازه کنه. روز بعد درهای شهر خیال برون باز شد و من وارد ساحلی سورئال شدم. ساحل مکسر و صخره‌های نابش. صخره‌هایی که بیشتر به رویا شبیهند و انسان رو غرق در تخیلی واقعی و افراطی می‌کنند. ساعت‌ها میتونید در ساحل بشینید، با صدای امواج دریا به خلسه برید و با دیدن صخره‌ها به خیال فرو برید و حیواناتی مانند لاک‌پشت و چهارپایان یا هر موجود زنده یا مرده رو در ظاهر صخره‌ها تشخیص بدید. فقط کافیه کمی زاویه دیدتون رو تغییر بدید، اون موقع متوجه تغییر در ظاهر صخره‌ها هم میشید. صخره‌هایی که مانند موم شمع آب شده هستند.
تازه فهمیدم دیواره ها و صخره هایی که در مسیر بندر آفتاب به بندر چیرویه دیدم نقطه آغاز و شروع این پدیده زمین شناختی بود. پدیده ای که در ساحل مکسر به اوج زیبایی میرسه و بعد از گردنه مقام یا همون گردنه عشاق کم کم تموم میشه. در گردنه مقام باد شدت زیادی گرفته بود و به سینه‌ام کوبیده میشد. راه رفتن در جاده با این کوله سنگین و این باد سخت‌تر از همیشه شده، به حدی که حتی از مناظر دریا از این بالا هم نمیشه لذت کافی رو برد. اما خب تلاشمو میکنم. یه ماشین که سر و کله زدن من با وزش ناجوان مردانه باد رو میبینه دلش به رحم میاد و سوارم میکنه و از طوفان نجات هم میده. شب رو با راننده همون ماشین در ساحل مقدان کمپ میزنیم. اسمش حامد بود و مثل من یه مسافر تنها در حال ماجراجویی در سواحل جنوب ایران. صدای بیشتر نه عالیه. صبح روز بعد در اطراف محل کمپمون گشتی میزنیم و طبیعت بکر و کویری ساحل رو کشف میکنیم. ساحلی که به دلیل ناشناخته بودنش هنوز بکر مونده و امیدوارم در سالهای آینده هم همینطوری بکر بمونه و از هجوم انسانها در امان باشه. با حامد سری هم به غار مثلثی مقدان زدیم. شرح مفصل آشنایی با حامد و اتفاقات بامزه‌ای که در ساحل برامون افتاد رو در کتابم تحت عنوان غروب‌های 180 درجه‌ای نوشتم. روز 17 آخرین روز در خط ساحلی استان هرمزگان بود و 11مین روزی که داخل هرمزگان بودم. هرمزگانی که طویل ترین نوار ساحلی ایران همچنین زیباترین سواحل و جزایر رو در اختیار داره. یکی دیگه از همین سواحل ساحل تبن هستش. ساحلی زیبا که در واقع تهمانده‌ای از ساحل مکسره. بازمانده‌ای کوچک از بقایای ساحل مکسر. نتیجه هزاران سال نقاشی طبیعت. یکی از جاذبه های ساحل تبن پنجره خلیج پارس. پنجره در واقع حفره‌ای در صخره است که از میانش دریا و قایق‌هاش دیده میشن. بالای تپه‌ای با منظره‌ای بی‌نظیر از دریا چادرمو برپا کردم. لب ساحل شلوغ بود، اما اینجا بالای این تپه اثری از هیچ انسانی نبود و این آرامش بخش بود.
شروع به چرخیدن و کشف کردن گوشه و کنار تپه کردم. غروب شد. عجب غروبی، عجب منظره‌ای و عجب دریایی. سراغ پخت و پز رفتم. وقت شام بود، اما مشکلی به وجود اومد. مشکلی که باعث به وجود اومدن این آتیش و این منظره شد. سرشاله کوهنوردیم به طور ناگهانی خراب شد و از اونجا که چوب وجود نداشت با خار و خاشاک آتیشی برپا کردم و نودلمو هر طوری که بود آماده کردم. نودل آتیشی. آخرین شب در هرمزگان خاطر انگیز شد و پایان زیبایی رو برای قسمت اول به وجود آورد. امیدوارم از ویدیو خوشتون اومده باشه. در قسمت دوم به سراغ نوار ساحلی استانهای بوشهر و خوزستان میریم و پرونده 2000 کیلومتر سفر در خط ساحلی جنوب ایران رو میبندیم. بدرود.